بوی ماکارونیا از این پنجره داره میاد، بوی ماکارونیا. نمیدونم. داغه. دارم سوخت. خشکه. نهار میخوری؟ آره؟ آقا برام نهار حاضره ها. نهار میخوری برات بیارم؟ ها؟ جیگر؟ جیگر طلای من، جیگر طلای من عزیزم، فدات بشم. غذاتو بدم ببینم برات چی گذاشتم. اینجا بریزی عصبانی میشه. اون آقای عصبانی میشه. بریم پایین بخوریم. آره بریم پایین بخوریم. بذار بازت کنم. آروم آروم. نه اینجا نه، اینجا نه. بریم پایین، بریم پایین. بیا بیا بیا. آفرین. باریکلا. بیا بیا قربونت برم من. بیا فدات بشم من. بنده شکم. بیا بیا. آفرین. آروم باش، من که نگفتم بخور. بشین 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 بشین. آفرین. باریکلا بشین. هنوز که نگفتم بخور. گفتم بخور. نگفتم. چی داره؟ نخود فرنگی داره، گوش داره، برنج داره. به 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 به. خوش به حالت. چه غذایی. نه نخور. من از که نگفتم بخور که. هر موقع گفتم بخور اون موقع. باریکلا. ببین چه گوشتایی داره توش. خیلی خوب. باریکلا باریکلا. بشین بشین. آفرین. بخور قربون چشای قشنگت برم. بخور فدات بشم الهی. جان ماما.
جان چیه؟ نخورده تو گلوت موند؟ بخور غذا تو بخور. این ور نرو. اینجا سر حاله آلبالو آش. آقا بهرام امروز چندمه؟ 11 شهریور. هنوز ما آلبالو داریم. به به. برقام هنوز نیومده. کجا؟ نارتو خوردی؟ آره؟ روبی غذا تو تمام نکردی که. بیا دختر، بیا غذا تو بخور. بیا آفرین. بیا غذا تو بخور. باریکلا. آفرین دختر خوب. دختر زیبا، نهار تو نخوردی مامانی؟ جیگر؟ ها؟ بخور. آفرین دختر. باریکلا. نرو. این و بچه بیا. آفرین دختر. روبی بیا. از دست این روبی. بیا دختر. بیا بقیه ناهار تو بخور.